سلام بچه‌ها. این با یه آموزش میگم. آموزش‌های خیلی خاصی هست. اول از همه تختی که بتونین روز بخوابید. خیلی خوب. حالا اول از همه یه دونه تخت، یه دونه از اینجا کتابی، یه دونه هم کتاب از اینا که باید روش بنویسید. حالا این دوتا رو برمی‌دارید. الان با تخت کار نداریم. حالا می‌اشتری اینا، این دوتا از این درا. حتما باید درش قهوه‌ای باشه. از این ور نباشه، من اشتباه داشتم. خب حالا از این ور این دوتا هم ببخشید جلسه اینا هم میذارید. خب حالا اینو میندازید اون ور. یه بلوک، هر بلوکی که دلتون خواست. حالا یه دونه از اینا و ماین کارت، یه دونه ریلو و ماین کارت. حالا این دوتا رو میکنید، اینو بکنید، یه دونه از اینا حالا به سمت پایین اینو بکنید، این هم همینطور. یه دونه دیگه از اینا، اینم از این. حالا این هم هول میدید، اینو بکن، این هم همینطور. یه لحظه بذارید، من داشتم میگفتم. خب اینا رو بذارید. خب حالا تختاتون رو میکارید. بعد اینکه تختاتون رو کاشید، حالا دیگه هیچ لوازمی از اینا رو نمیخواد. حالا میرید لوازماتون، یه دونه از اینا هستن. خب همه من با همین رنگی دور تخت میچینید. اینم از این، اینم از این. حالا میدارید. حالا یه دونه فرش قرمز، هر رنگی که خواهید. من دوست دارم تختتون چه رنگی باشه. حالا من تختم دوست دارم قرمز باشه. خب حالا اینجا رو قرمز میکنه. الان این بالش سوسا، اینم پتو تبریکن. شما یه تخت دارید، راحت هم میتونید روش بخوابید. دکور نیست. اینا میذارید، میشینید، لحظه اینا میزنید، تموم. هم شما میتونید بخوابید زیر پتو. تموم. خب حالا حالا در مخفی خیلی آسونه. یه دونه از اینا میخوام، یه بلوک، هر بلوک. حالا یه دونه هم در، اصلا لوازم خاصی نمیخواد. یه دونه هم دکمه، از این دکمه که باید با پا برید روش. حالا یه در، 1 2 3، هر اندازه‌ای که خواستید. یه لحظه بکنم، اینم از این. یه دونه هم این. حالا دقیقا بغل همونو یه دونه از اینا بکارید. حالا باید بلوکو برید بالا. چرا از پیش بیارم؟ تابلو هم میخواید. خب اینم از اینم از این. خب حالا میاد یه دونه تابلو میزنید. الان 1 2 1 2، یه سومین بلوک از این ردیف و 1 2 3. چون میچسید به این. جلسه یه تابلو برشو بهتر باید بکارید. جلسه اینو بکنید. اینم از همینطور. یادم رفت کاریو بکنم. باید توی دومین بلوک حتما بذارید. این از این، یه دونه از اینا روش. خب اینم از این شکل، دقیقا همین شکلی که الان من ساختم. حالا میاد یه دونه بلوک میکارید. حالا اینجا دقیق. حالا یه دونه اینو میبندید، 1 2 تا. حالا میچسبید به دومین بلوکتون رو درافت باید بکنید. یه لحظه 1 2. حالا میچسبید، اینو میندازید. حالا از تو دیوارتون رد میشید. تموم. حالا اینا برمی‌دارید، درم بسته میشه. یه دیوار مخفی دارید الان. حالا یه چیز دیگه، الان مثلا شما تخت دارید، دیوار مخفی، یه اتاق گیمینگ میخواید دیگه. خب یه دونه مثلا میخواید پی سی بسازید ولی بلد نیستید. من اینجا یه دونه از اینا حتما سیاه. خب حالا یه دونه از این بلوک، هر بلوکی که دلتون خواست. حالا یه دونه از اینا، یه دونه هم بلوک. خب حالا یه دونه از این کلاها، این کمی لوازم شد. حالا یه دونه از اینا، یه دونه هم از اینا و یه دونه سم سیاه. خب حالا یه دونه دیگه از اونا کو. خب حالا یکیشون هم اینه. یه لحظه کوچش اینا از اینا. حالا ما کاری نداریم. الان این یکم بغل میسازیم. این مثلا دیوار خونمونه. نه از دیوار خونمون. خب حالا یکی لحظه بکنید. نه خب 1 2 تا و 3 تا. تمام. حالا اینا رو میبندید، هیچ کاری نداریم. خب تمام. حالا با این کاری نداریم. الان از اینا میخواید.
از این درای آهنی ببخشید که اینو اشتباهی آوردم. یه دونه از این در آهنی، این یه لحظه باید بغله حتما باید فقط در اینو ببندید، بغلشون لازم نیست. تمام. این هم از حالا بلوک وسطی رو بکنید، یه بلوک هم بکن. این از این. خب این هم از این هم میکرد یکی و دوتا. حالا لحظه ببخشید یکم اشتباه میشه. این هم از این. حالا یه دونه هم بلوک، یه لحظه تمام. این از این. الان شما کیبورد دارید، حالا یه دونه از اینا میذارید و این لحظه تمام. الان شما از این موش، حالا این دوتا هم میکارید. حالا تمام اینا دیگه لازم نداریم، همینا. و حالا یه دونه از اینا و تمام. پیسی شما آماده است. که صدای مخوف میاد، بگیریم بخوابیم. خب بله صبح بشه کمی بهتر ببینید. خب تموم. خب حالا این هم از این. الان شما پیسی دارید، تبریک میگم. یه دونه هم گلدون برای دکور میگیم ما. اگه هم خواستی نذارید مهم نیست، همین برای دکوره. حالا هر گلی که دوست داشتید. من این گل مورد علاقمه تو ماینکرافت و تموم. این از این. پیسی شما آماده است. حالا میگه صندلی رو چطوری بذاریم. صندلیش هم خیلی آسون. یه دونه از این بلوکا. خب ببخشید با صندلیتون چوبی حتما میتونید باشید، هر صندلی که دوست دارید. حالا به من ربطی نداره. این از این. حالا یکی اینو احتمالا بیشترتون بلدید. دوتا این از صندلی خیلی آسون خوب اینا، ولی الان جای اصلی کار، امضای کار اینجاست. یه دونه از اینا میزنید. تموم. و این حالا این هم کنید. حالا اینجا RGB میخوام بهتون یاد بدم. اینو مثلا میتونید برای سقف خونتون هم اینا هم یاد بدید. حالا یه دونه رنگ قرمز، هر رنگی که دوست داشتید و میارید و یه دونه پای هسپا. حالا اینم از این. حالا من اینجا رو فقط بچه‌ها باید اینطوری بزنید. اینو بنویسید. لحظه تا این کار رو باید انجام بدید. بعد از اینکه این کارو کردید قرمزش کنید و این تموم. RGB یکی از RGB هم ساخته شد. دومی هم تموم. یه لحظه خب و این حالا این هم از این. حالا اینجا RGB های شما هم هست. تموم. این هم از چیزی که من بهتون یاد دادم. خوب شد یا نه؟ حتما بگید. اگه بازم خواستید تو کامنت ها بگید.